و بالاخره خیلی خوش اومدین به پوف تمیز در قندون قشنگ لد خندون. اگه وقتی میخوام برم بیرون من میذارن تو این قفس و فکر میکنن که من مثلا بلد نیستم که یه پیشگوشتی بردارم و به همین راحتی. مگه نه گوسفند؟ گوسفند دوست عزیز منه. البته گوسفند نه، ببعی رو میخوام با خودم ببرم حموم. ببعی یه چند وقته خیلی بو میده. ببعی میخوام ببرمش حموم. ببعی جون بیا بریم جان، الان میبرم قشنگ میشورم عروسکم و خوشگلم و جیگرم و میبرم میشورم. بذار فقط ببعی نبود که کثیف بود، بذار آقا خرسم کثیفه، آقا خرسرم بیارم، آقا خرسم کثیفه، بذار قشنگ همه رو یه بار یهو بشورم دیگه، آبو زیاد مصرف نکنیم. بچه تازه خونه اونو دیده بودین؟ نگاه کنی من اینجا، نگاه کن یه دونه از این. بچه من آتاری دارم، توی کار دکمش الان کار نمیکنه، آتاری داریم کار نمیکنه. خب حیف. میچرخه. بعضی وقتا واقعا به زندگی پی فکر میکنم، یه ذره اصلا ناراحت میشم. آقا خرسه کو ببرم بشورم تمیز چی؟ آقا بچه ها راستی میدونستی که این قورباغه میرخصه؟ یه دقیقه صبر کن این آشش ببین. بعد من چند باری به بابام گفتم، میگم که بابا این خرسه، میگم این خرسه، این قورباغه میرخصه اینا، هی بهشونم نشون میدم، کلاه رو میذارم اونا نمیبینن، باز خوب شما ها میبینید. خیلی خوشحالم که الان شما ها حداقل منو درک میکنید یه ذره. وای چقدر راه طولانیه، کاش میتونستم رو پاهام وایستم را برم. خوش بالا مامان بابام رو پاهاشون وای میستن را میرن. بچه من راستی اینجا میخوام، بهتون گفته بودم اون شیشه شیرمه، چون خیلی شبا گریه میکنم، نمیدونم چرا گریم میگیره شبا. این از این باز میکنیم. اه اه آب بسته شد. وای خرسم غرق. بچه آقا خرسه غرق شد. آقا خرسه غرق شد. اون گوزمنده اون بابا این کسافت دیگا زنده مون، این شامپو رو بابا میزده به سرش ولی سرفه میکنم حباب میاد. چرا خیلی خوشمزه، چرا اینو میزنه به سرش؟ عجیبه. خرسه خی بابا، بذار برم زنگ بزنم بگم خرسم غرق شد تو آب. ای خدا خرسم غرق شد. چی بگم حالا؟ جوابشونو چی بدم؟ وای سب آه، من نباید صحبت کنم. بچه ها میفهمند که دارم با شما هم صحبت میکنم، یهو میگن این بچه چند ماه چجوری داره صحبت میکنه. سب کن سب کن خرس غرق شد. کی میای بابا خونه؟ این چیه؟ ترسیدم. اون کله اسب اینجا چی کار میکنه؟ قد نکردم. شهیده؟ نشنیدن؟ اینم برم بندازم تو آب بشورم بابا. بابا نبستم حالا دارم و در میارم، یعنی آب و نبستم و بیچاره میشم. آخه این انگشتره رو میدونی چقدر دنبالش میگشتم؟ این حلقه ازدواجشونه، من خودم انداختم این زیر. اشکال نداره الان میرم میذارم اینجا، اینجا دیگه 100% پیدا میشه. سب کن قشن. آره اونجا دیگه راحت پیداش میکنم. آی خدایا چقدر سخت تنهایی تو این خونه. کی میان پس؟ آها بچه ها راستی اینو بهتون نگفته بودم، سب کن من زیر مبل سرم نخوره. آی بچه ها اینجا رو داشته باشید، من یه دونه دوست دارم. داره شیر منو میخوره. بیشی آی بیشتک. بچه ها من یه ذره رابطم با این گربه که اینجاست خوب نیست متاسفانه، یه ذره منو دوست نداره، نمیدونم چرا من بعد تو رو دوست نداشته باشم. اینه بده من عزیزم، اسمش پیشتکه. پیشتک این شیر من ریخته، تو داری میخوری یا تو مگه خود اینجا غذا نداری؟ بیا این غذا تو بخور بابا. دای صاف فت کوف بخور، اصلا همونو بخور جهنم، مرده شور تو ببرن. بچه ها راستی این ماشینه رو بهتون نشون داده بودم؟ بکنی این ماشینه رو تازه برام خریدن، این خیلی خفنه. اینجا اینطوری بور بزن اینجا خور تو شکم. بعد یکی از تفریحات من بچه ها اینه که اینو محکم برم حقته منم میزنی بیا گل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 
دوست دارم، ولی خیلی دوست دارم زودتر از یخچال استفاده بکنم. بالاخره بذار رو پای خودم باشه. این خیارایی که الان شور نشدن در مرحله شور شدن و به به توت فرنگی عاشقشم.
خیلی حال میده توت فرنگی، بغشم میندازم زمین، یه سیب و یه گاز میزنم ایندازم زمین، آره من بچه‌ام، کیوی یه گاز ایندازم زمین، پرتقال با پوست یه گاز ایندازم نه یه گاز پرتقال با پوست یه گاز ایندازم زمین. بابا این فیل منو نشورین دیگه، چند بار بهشون بگم این همه لباس این نشسته اینجاست، هی فیل منو میندازن اینجا، من کاری با این فیل نکردم که هی میشورنش، دو بار کلا انداختمش تو توالت. ساعت 10 و 10 دقیقه است، قرار بود 10 خونه باشن. عجیبه کاراشون، واقعا عجیبه. بچه‌ها این پیرکمون رو نگاه کنید، اینم جدید گرفتم، نگاه کن اینطوری میکشی میزنید تو کله آرمین، رفیق همسش آرمینه. بچه‌ها میخوام یه قلعه بسازم الان، واسه اینکه این قلعه رو بسازم اینا ماشش ببین اینجا یه پرچم بذاری اینجا، میخوام پرچم قلعه هم صورتی باشه بچه ها، اینه بده اینجا دیگه چی؟ چرا یکیش نیست پس؟ آه اینا چیش؟ اینم اینجا و دو تا مثلث میخوام، یه مثلث اون یکی مثلث هم بده اه اه تا بازی کنم همش. واه بچه واه دیدین بچه ها ساختم، حالا بهم میگه بعد این گنده رو بسازم ولی حالا فعلا حوصله ندارم دید. بچه ها من راجع اینو کلی با خانواده‌ام صحبت کردم، میگم نگاه کنید اینجا برای من اینو کشیدن، میگن اینا رو بعد جا بذاری ولی گوش نمیکنن، خیلی برام عجیبه. حتی همش میگن نه بچه ای تو اینا رو اشتباه میبینی، ولی نگاه کن الان یه چیز اینجاست و من خب باید اینو پرت کنم اینجا دیگه. تو بچگیم هم ایم ندارم، مگه میشه بچه باشم و نوب باشم؟ آها واسه من ساعتو چک کنم ببینم یه دسته، ساعت چند بود گفت؟ ساعت 10:10 است بچه، ساعت 10 بعد پوشک منو عوض میکنم، من معذرت میخوام من همین الان بعد روی فرش کار خودم انجام بدم، یه دسته صبر کن باشم وایسم. امروز این وسایل داداشم من به هم نریختم و کلی هم به من اصرار کرد، گفت نیای دست بزنی، یادم بدیدم ای اصرار کرد که دست نزنی، ولی خب من میخوام کمکش کنم این گوله رو واسهش رنگ بکنم، چون خسس دیگه بیچاره از مدرسه میاد کلی زحمت میکشه، بعد من چرا کمکش نکنم؟ خب ساقه گلم که بنفشه طبیعتاً، و اونجا که من دیدم آبی هم که برگاشه، خیلی خوشحال میشه اگه میاد ببینه، بذار اینجا واسهش مینویسم که محمد رنگ نه میفهمه من سواد دارم، ولی خب خط خطی میکنم، خط خطی میکنم، سر ماشین بازی کنم خسته شدم. ارتش با شما صحبت میکنه، شما حق نداری ماشین زرد اینجا رانندگی بکنه. یعنی چی مگه می... نه بس صدامو عوض کنم. یعنی چی مگه میشه؟ نه اوه بچه تیر اندازی داره میکنه تانکه، وای یا خدا، ای وای پرتش کن اون بر، من نمیدونستم تیر میزنه، ایول ایول تیر میزنه، تیر میزنه. خب حالا مثلا صبر کن داستان اینه بچه، اینجا خب مثلا اینجا خیابونه و ارتش اومده خیابونه بسته، شما حق ندارین اینجا باشی، شما به چه اجازه ای اومدید اینجا؟ ما میخواییم فقط از این خیابونه رد شیم. آره میگه ما فقط بعد از اینجا رد شیم، شما غلط کردین. بوم بوم شه لعنتی اون داداشم بود. وای تو رو خدا بلند شو، خواهش میکنم بلند شو، ما باید بجنگیم باش، تو راه منو ادامه بده من نمیتونم. الان میرم عمو صدا میکنم، پس عمو جان این اتفاق افتاده مثلا فلانی. چی پسرم الان چی عزیز دلم؟ الان اوکیش میکنم. مامور قانون با شما صحبت میکنه، جلوتر نیاید، خفه شو. پوم حالا این بر میگرده و میگه اصلا عموش بعد جنگ این اتفاق واسه اش افتاده. عمو جان چی شد؟ من راه پدرتو ادامه دادم، تو هم راه پدرتو ادامه بده، یه چیز بهتر باید بگی بعد. مای بیبی مای بیبی تو دوست مایی. چی شد چرا داری میمیری عمو؟ من بعد این مبارزه سنگینی که داشتم خب جونم در رفت، بنزینم ندارم. نه من الان تنها ترین ماشین روی زمینم، حالا خیلی غصم گرفته، پس چیکار میکنم؟ یه موزیک میذارم صداشو زیاد میکنم، به او بر شقرتی بگی دار دار دارو ندارم رفیق، اگر بیفتم سر خاکم رفیق. خسته شدم از ماشین بازی. بچه یه کاری که من هر روز انجام میدم میدین چیه؟ دست میکنم تو دماغم، وای
نمیدونید چه لذتی داره که بعد همه هم بهم میگن این کارو نکن، یعنی تا من دستم میره تو دماغم سری میان میزنن میگن اه نکن نکن، ولی بچه ها یک حالی میده اینجوری دست میکنی این تو نیوا کن این طوری نیوا کن آه بسته دیگه خوب نیست زشته خوبیت نداره، چاید یه بچه چند ماهه داره این ویدیو رو میبینه و یاد میگیره و خروس باحالیه تکون میخوره بچه ها نیوا کنی سرش میاد پایین جوری تق میزنم تو سرش نکنی جوری بیاد پایین جوری بوه داغونش کردم به درد نمیخور من بشکنمش شد بشکنمش نمیشه هنوز داری شیر منو میخوری با بس کن دیگه جنبه الان نمیدونم چرا کارم انجام نمیشه هزار فکر کنم دل درد دارم بذار اومدن خونه بهشون میگم میگم که حال من بده. آ بچه‌ها راستی از با بازی رو دیدین؟ به اون سمت برو، برو جلو، برو جلو، برو جلو، برو جلو. او برو جلو دیگه. برو اونوری برو. آها. اینم که کار نمی‌کنه. آهنگ بزنن. دیدین بچه‌ها، دیدین من میتونم آهنگ بزنم. من همش میزنم. یا کنین، گوش کنین. یعنی آدم بزرگا از این زاویه به من نگاه میکنن و من اونقدیم اونقدر کوچولو اندازه مثلا توپم چقدر عجیب واقعا چقدر وحشتناک ای ای این چیه؟ بچه واسه آدم فضایاست ایول بالاخره من تونستم بیام دستشویی نمیدونم چرا نمیذارن من بیام اینجا میگن نه خب اینها دیگه یه تیکه پیتزا تو دستشویی خب من چرا نه بخورم من نمیفهمم واقعا نون تهش یه ذره سوخته من نمیخورم دیگه آدما اینجا چیز میکنن چجوری جام نمیافتید تو وقتی میشینید چقدر عجیب چون من فقط زور میزنم و نمیدونم چه اتفاق بعدش چیه من فقط زور میزنم و ادامه میدم به زندگی و این صابونه چقدر خوش فرم میاد به نظرم میشه یه ذره مزه کنم نه بعد فکر کنم مزه کردم میخوام واسه تون آهنگ امشب در سر شوری دارم و بزنم بچه ها امشب در سر شوری دارم باز امشب در اوج آسمانم نمیدونی دیشب داشت تلویزیون پخش میکرد بچه ها ولی ما رفتیم خونه فامیلمون داشت این آهنگ رو پخش میکرد میگفت ای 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 ا او ای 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 ا او ای ای باش یه بار بشه من برف رو ببینم اصلا نمیدونم برف چیه هی به من میگن برف میاد برف مثلا یه روزی میاد اصلا من برف رو تا الان ندیدم خیلی عجیبه برام میگن یه سری چیزای سفید از آسمون میاد بعد هوا سرد میشه مثلا ندیدم تا الان برف چیه خیلی عجیبه برام هی اینو ما واسه مهمونی آماده کرده بودیم که این هفته مهمونی گرفتیم دوره هم بازی کنیم اینو خب میدونم خیلی زحمت کشیدم ولی ببخشید دیگه من بچه‌ام واقعا دست خودم یه سری چیزا درونم میگه این کارو انجام بده و انجام میدم مثلا نمیدونم برای چی ای بیچاره آخه میگم چند وقت ناراحته بچه داره روی این پروژه کار میکنه کار دستی دبیرستانشه حالا من یه ذره تایت بریزم روش که تمیز بشه آخه یه ذره گلی حس میکنم یه ذره روی تایت بریزم کاش زودتر بابا بده کاردستیات تو میگم بده کاردستیات من درست کنم بیا قشنگ درستش کرد ببینم آخ یه ذرم داغه ها چرا اینو بهتون نشون نداده بودم اینجا نگاه کنید ببینید اینو میذاری اینجا خب بعد یه دونه ماشین بازم میخوام پاشم وایستم میخوام وایستم نگاه کنم وای بچه ها تکنولوژی رو میبینید اینجوری به خودش راه میره نگاه کن من هیچی دست نمیزنم خودش داره حرکت میکنه وای مگه میشه چرا موتور باحال موتور رو میتونم ای موتور داره خودش حرکت میکنه واه خیلی باحاله نگاه کنی برو ای برو دیگه تو رو خدا یه بار دیگه برو واه تک چرخ میزنه خیلی خوشحالم خیلی ای تفنگا پاشم تفنگا پاشم اینجا چی کار میکنه اوه خونه رو خیس کنیم ای قلک آخه اینم چقدر توش پول جمع کردن برو اون بر ببینم آخه باری کلا یه سکه دو سکه سه سکه و این چیه
خب این برای من دیگه صد درصد این معلوم نیست چیه. چهار تا سکه جمع کردن، آفرین. باری کلا چهار تا سکه جمع کردن، خوبه. من دوباره واسهش میذارم تو قلکش، خودش اومد دوباره به چسبونه قلکشو به هم، چون من می‌خواستم ببینم چقدر جمع کرده فقط. اینا که پول به درد من نمیخوره. اه صدای ماشین اومد. اوخ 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 اوخ، برگشتن خونه، برگشتن خونه. وای درو ببند، درو ببند، درو ببند. خب در بسته نمیشه، چه خاکی دوست دارم کنم. مثلا من داشتم با این بازی میکردم. جا اینم رو این دارم با این بازی میکنم. بچه ها شما میتونید این ویدیو رو برید تماشا بکنید. مرسی که تا اینجای ویدیو رو دیدی. یادم میگم این ویدیو هم میتونید برید نگاه بکنید، چون الان میان من بعد برم تو نقش خودم، وگرنه میفهمن داستان میشه. من ببخشید، خدافظ فعلا.